من و شیما دوباره با همیم و این بار رابطمون جدیه. هم خودتون هم اون جدیتتون بخوره رو سرم. ببخشید آقای پدر، نیست که گفت جدیه و سیمام قاطی کرد کلا. ببینین، همونطوری که خواستین دارم به زندگیم نظم میدم. دیگه دعوا نداریم. رابطمو با آیا زویکو هم درست میکنم. تنها خواستم ازتون کمک کردم به ماست. همین. باشه، پس حرف ما رو کراس بزنم. بعد از اون همه اتفاق که